یک فرد یک الگوی رفتاری از یک آگاهی بزرگتر است. ترس از مرگ ناشی از آگاهی محدود است. من همیشه احساس می‌کردم که می‌توان از فناوری به نفع ما استفاده کرد و باید از آن به نفع ما استفاده کرد. اما راز واقعی سلامتی مادام العمر در واقع برعکس است. اجازه دهید بدنتون از شما مراقبت کند. در میان حرکت و هرج و مرج، آرامش را در درون خود حفظ کنید. هر فرد یک خداست در قالب جنین، تنها آرزویش به دنیا آمدن است. ما باید واقعاً خودمان را به گونه‌ای آموزش دهیم که دریابیم که چه کسی هستیم، هویت واقعی ما چیست. مردم فکر می‌کنند مدیتیشن یک کار بزرگ است. اینطوری بهش فکر نکن. وقتی کار ما به درستی درک شود، متوجه می‌شویم که فقط مکانیزمی است که از طریق آن آگاهی آشکار می‌شود. کارگران بالغ کمتر تکانشی، کمتر واکنش پذیر، اما خلاق‌تر و متمرکزتر هستند. خودآگاهی ارزشی ندارد و ترسناک نیست. این بدان معنا نیست که شما خود را در معرض درد بیهوده قرار خواهید داد. زندگی به شما زمان زیادی می‌دهد تا هر کاری را که می‌خواهید انجام دهید، به شرط اینکه در لحظه‌ای حال زندگی کنید. مدیتیشن باعث می‌شود که کل سیستم عصبی منسجم شود. علم به معنای تفکر عقلانی، ایمان به معنای خرافه و غیر منطقی بودن است. آگاهی تصور می کند، حکومت می کند، می سازد و به فعالیت بدن تبدیل می شود. باید این ایده را دوباره مرور کنیم که علم یک شیوه شناسی است، نه یک هستی شناسی. نمونه‌های بسیار کمی از رهبری مؤثر و پرورش دهنده وجود دارد که پتانسیل یا حتی اشتیاق افراد را رشد می‌دهد. هیچ جدایی بین ذهن و بدن وجود ندارد، همیشه به وجود می‌آیند و از بین می‌روند. هنگامی که تار و پود یک جامعه عادلانه از بین برود، نسل‌ها طول می‌کشد تا آن را دوباره به هم ببافند. منظور از معنویت این است که ما را فراتر از هویت قبیله خود به حوزه‌ای از آگاهی ببرد که جهانی‌تر است. فعالیت پویا و استراحت عمیق ذهن تکمیل کننده یکدیگر هستند. فکر کردن یعنی تمرین شیمیایی مغز. بزرگترین راز هستی خود هستی است. انسان‌ها خواسته‌های خود را مقدم بر خیر جمعی می‌دانند. در تعریف من از آگاهی همان زندگی است، همان که سنت‌های حکمت روح نیز نامیدند. تحقیقات نشان داده است که بهترین راه برای شاد کردن هر روز است. تبدیل چیزهای بد به چیزهای خوب به شما بستگی دارد و راهی غیر از این وجود ندارد. خوشبختی ادامه اتفاقاتی است که در برابر شکلگیری آنها مقاومت نمی شود. یک زندگی بدون خطر با یک زندگی سالم فاصله زیادی دارد.
با دویدن در 3 جهت مختلف هیچ راه حلی پیدا نمی شود. همه ادیان توسعه می یابند، انحصاری می شوند، تفرقه افکن می شوند و نظامی کنند. موفقیت زمانی حاصل می شود که مردم با هم عمل کنند. شکست به تنهایی اتفاق می افتد. کارما فقط در فضا، زمان و علیت است. خود واقعی شما در جای دیگری وجود دارد. برای هر رویدادی خیلی چیزها اتفاق می افتد و اگر سعی کنید اون را دستکاری کنید، به این معنی است که با کل جهان مبارزه می کنید و این احمقانه است. آنچه سر راه ما قرار می گیرد، تاریخ و فرهنگ و مذهب و شرایط اقتصادی است. این بخشی از هیپنوتیزم شرطی شدن اجتماعی ما است. کلید واقعی این است که در محیطی زندگی کنید که در آن ذهن در انتخاب چیز درست آزاد باشد، به جای اینکه عادت و این ارثی آن را مجبور به انتخاب چیز نادرست کند. تفکر و رفتار ما همیشه در انتظار پاسخ است، بنابراین مبتنی بر ترس است. اگر می‌خواهید کارهای واقعاً مهم و بزرگ در زندگی انجام دهید، به تنهایی نمی‌توانید کاری انجام دهید و بهترین تیم شما دوستان و خواهر و برادر شما هستند. هیچ قطعه اضافی در جهان وجود ندارد. همه اینجا هستند، زیرا جایی برای پر کردن دارند و هر قطعه باید خودش را در یک قسمت از یک پازل بزرگ جای دهد. بدون محیطی که انتخاب‌ها را آسان، طبیعی و لذت بخش می‌کند، نمی‌توانید تا آخر عمر انتخاب‌های مثبتی داشته باشید. ثروت، تحقق تدریجی اهداف ارزشمند، توانایی عشق ورزیدن و داشتن شفقت، روابط معنادار است. می‌توانید با تفسیر مجدد بدن خود و با درک پیوند بین باور و زیست شناسی خود را از پیری رها کنید. همیشه بر حسب علایق خود پیش بروید. هرگز از خود نپرسید که آیا واقع بینانه است یا نه. هرچه کمتر سفره دلت را به روی دیگران باز کنی، قلبت بیشتر عذاب می‌کشد. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.